امروز برای شما همراهان قسمت دوم بررسی کتاب‌های مهم علوم غریبه که امروزه در بازار ما لااقل در خاورمیانه، حالا در کشورهای ایران، افغانستان و شاید هم در تاجیکستان و عراق این کتاب‌ها در دم دست هست و در دسترس هست. قسمت دوم رو برای شما انشالله امروز بررسی که کتابش رو آغاز میکنیم. با من در ادامه همراه باشید تا این کتاب ها رو با هم انشالله بعد از بررسی نتیجه گیری کلی رو داشته باشیم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی از گیتی که هستید در تندرستی باشید و چه در کنار خانواده چه دور از خانواده انشالله که زندگیتون بر وفق مرادتون باشه و به تندرستی و به صلاح و انشالله برکت زندگی بکنید. همیشه بهتون توصیه کردم عزیزان برای اینکه در زندگیتون نور خداوند بیشتر به زندگیتون حاکم بشه و در زندگیتون نور خداوند رو بیشتر احساس بکنید، به پدر و مادرتون و به بزرگترهاتون خدمت بکنید. خب اگر یادتون باشه در قسمت اول چند کتاب رو با هم مرور کردیم. کتاب هایی که خب مرور کردیم اسرار قاسمی بود و خدمت شما عرض کنم 2 تا کتاب مثل کتاب تمتم و بقیه کتاب هایی که در جلسه اول این بررسی مرور کردیم و مقداری در مورد کتاب صحبت کردیم و حالا نسخی که در کتاب هست و به اصطلاح چیزهایی که در کتاب بوده و من اصطلاحاً به عزیز ادمین خواهم گفت که در انتهای همین کلیپ قسمت اول رو بگذارن. دوستان حتما قسمت اول رو برن نگاه بکنن، شاید جواب سوالشون در مورد کتاب مورد نظرشون در اون برنامه اول بوده. اولین کتابی رو که میخوام براتون در موردش صحبت بکنم و به اصطلاح شاید خب خیلی از عزیزان شاید حالا دیده باشن شاید هم ندیده باشن، کتاب طلسمات نقشبندیه. فرقه نقشبندی دوستان همونجور که میدونید یک به اصطلاح فرقه صوفیه هست و عزیزان اهل تصوف هستند و در 2 جایی از کشور این عزیزان هستند، هم در بلوچستان و پاکستان و هم در کردستان و سمت کرمانشاه و اون مناطق. این به اصطلاح بزرگان فرقه نقشبندی در این 2 سمت هستند و خب از اون جایی که این عزیزان اهل تصوف هستند در علوم غریبه هم دست حالا بلند بالایی دارن و ید طولایی دارن و یکی از بزرگانی که به اصطلاح در علوم غریبه در این باره دستش ید طولایی داره حالا و شناخته شده هست، نویسنده یک کتاب طلسمات نقشبندی هست که خب خودش به اصطلاح عاملی بوده و این عامل حالا از روی کتاب اون چه که برداشت میشه و خب عزیزان حتما خود توی کتاب رو هم نگاه کرده باشند. من چون کتاب رو ندارم که اینجا برای دوستان نشون بدم، ولی چیزی که قبلا من بررسی کردم از کتاب بیشترش کلا کتاب بر 3 قسمت بندی میشه. قسمت اول که اعظم کتاب هست و حالا گفته شده طلسمات، بیشتر طلسمات نیست، اوفاق و تعویضات هست. قسمت اول کتاب طلسمات نقشبندی بیشتر اوفاق و تعویضات هست و خب جداول هست، وفق‌ها هستند و در قسمت دوم یعنی دومین بخش از این کتاب که کتاب اصطلاحاً قدرتمندی هم هست، حالا میگم برای چه عده‌ای به درد میخوره، قسمت دومش بخش طلسمات این کتابه که خب خیلی از عزیزان مطمئناً
شاید در بخش تلسمات اون رو دیدم. بخش سوم این کتاب هم که شاید خیلی ها توجه هم بهش نکرده باشن، بخش دستورات لسانی هست. دستورات لسانی یا همون اصطلاحاً مانتراها و دستوراتی که گفته شده شما میتونید مثلا برای به دست آوردن حالا روحانیت یا برای اخراج موجودات یا اینها از این بخش دستورات استفاده بکنید. و خب دستورات از قرآن داره و آیات قرآن هستند، از احادیث داره و خب کلمات قصار داره. شما در این کتاب میتونید در بخش دستورات لسانیش از عزائم هم استفاده بکنید. در کتاب قسمتی از عزائم هست برای کسانی که جن‌زدگی دارند و اینها، ولی بیشتر این کتاب همونجور که عرض کردم بیشتر در اوفاق و تعویذات و بخش دوم در طلسمات هست. و خب کسانی که کتاب رو دیده باشن حتما به صحت صحبت من پی بردن. اما این کتاب به چه دردی میخوره؟ کتاب طلسمات نقشبندی کتاب خوبی عزیزان، منتها دو تا اشکال داره. یک، به درد افراد مبتدی نمیخورد. لااقل بخش تعویذات و اوفاق و طلسمات به درد افراد که اصطلاحاً غیر عامل هستن نمیخوره و کسانی که غیر عامل باشن نمیتونن از این دستورات استفاده کنن. چرا؟ چون اجازه این کتاب اجازه عام نیست. شاید حالا عزیزان فکر کنن دستوراتی گذاشته شده اجازهش عام. خیر، در هیچ کجای نویسنده کتاب نگفته که من این دستور رو برای همگان میگذارم، همونجور که در خیلی از کتاب ها این دستور داده نشده. نگاه بکنید الان دوستان، مثلا بر فرض مثال کتاب تصویری بنده که کانالم هست، در این کتاب تصویری که کانال بنده هست در یوتیوب، همین کانالی که الان شما میبینید کتاب هست. در اینجا بنده به لسان و به زبان عرض کردم دستوراتی که میذارم این اجازهش مال عاملینه، این اجازهش مثلا من دستور مثلا چسبک رو گذاشتم، دستورات پاکسازی رو گذاشتم، چند دستور دیگه گذاشتم، اجازهش رو به همه دادم. ولی در کتبی که نام براتون میبرم و مخصوصا این کتاب طلسمات نقشبندی هیچ جایی فرد مورد نظر که عامل به اصطلاح صاحب کتاب هست هیچ جایی نگفته که شما میتوانید این مثلا دستور رو همگان استفاده بکنید. چرا؟ گفته مثلا این کار رو انجام بدین، کار اون مختص عاملین هست. خب پس کتاب اول در بخش دوم این برنامه شد طلسمات نقشبندی. قبل از اینکه بریم سراغ بقیه برنامه دوستان، برای اینکه خستگی ما رو هم درک کرده باشید و به اصطلاح به ما یک سیگنال داده باشید که برنامه‌های ما به درد شما میخوره و استقبال میکنید، لطف بکنید حتما 2 یا چند کامنت انگلیسی زحمت بکشید برای ما بگذارید. این کمترین کاری است که میتونید بکنید و حتما گزینه لایک رو حتما بزنید عزیزان. این علامتی که گذاشته شده در زیر برنامه ها، پسندیدن حالا یا لایک، خیلی به کانال کمک میکنه. گذاشتن کامنت همچنین. عزیزانی هم که عضو کانال نشدن یا سابسکرایب نکردن خیلی خیلی خوشحال میشم که سابسکرایب بکنن و حتما عزیزان این زنگوله کانال رو بزنید. این زنگوله خیلی به شما کمک میکنه در حمایت از اصطلاحاً کانال و اینکه خودتون برنامه‌ای که ما میذاریم در وهله اول سریع بتونید بیاید برنامه رو ببینید و با حمایتتون به الگوریتم یوتیوب هم میفهمانید که این کانال برنامه‌هایی داره که میتونه به دیگران هم ارائه داده بشه و ما هم سعیمون همین هست که برنامه‌ای درست بکنیم که به مردم کمک بکنه به راه درست برن. عزیزان هم که میتونن در خارج از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن به کانال کمک بکنم. خیلی خیلی خوشحال میشیم از لطف و کرامت شما که مهرورزی میکنید. بسیار خوب،
مطلبی که باید در مورد دومین کتاب بهتون بگم که من خودم توی زندگیم این کتاب رو شاید بعضی جاها به حساب از این کتاب برداشت هایی داشتم و اینها، کتاب مجموع دعواته. این مجموع دعوات رو شاید کسانی که حالا پدر بزرگشون مثلا دعانویس بوده یا ملا بوده یا هرچی بوده، مطمئنن تو خونهشون یه دونه از این کتاب ها هست. معمولا ملاهای قدیمی، اونایی که آدم های خوبی بودن، اونایی که آدم هایی که حالا مثلا توی محله چیزی مثلا بچه کسی مریض میشد میخواستن بشه دعایی بدن یا سر کتابی بدن یا ببینن، به اصطلاح قدیمی ها، من سر کتاب رو قبول ندارم ولی به اصطلاح قدیمی ها میگفتن میخوان سر کتاب ببینن، میموندن سراغ این مجموع دعوات. مجموع دعوات کتاب خیلی خیلی فازش گسترده است. توی این کتاب در بخش اول شما وارد بشید یک سری ادعیه داره. این ادعیه و دعاها نوعهای مختلفی از دعا، از دعا شنکبیر و دعاهای خاصی داره و شما میتونید از این دعاهای لسانی استفاده خاصی بکنید. در یک بخش از کتاب اصطلاحاً ستاره بینی داره و حالا اون کسانی که از قدیم میگفتن آقا طرف سر کتاب میبینه، بیشتر از این مجموع دعوات استفاده میکردن برای اینکه به اصطلاح بیان و حالا ستاره طرف رو ببینن با نام و نام و مادر و این مطالب و پاسخی رو به دوستان بدن. بخش دیگری از این کتاب میپردازه به طلسمات. این طلسمات انواع مختلفی داره، خیلی خیلی نوعای مختلف داره. از طلسمات گنج هست، از طلسمات به اصطلاح، البته نسخه‌ای که من میگم قدیمی ترین نسخه این کتاب است. نسخه‌ای هست که در پاکستان، کویت و اینها چاپ شده، من اونها رو قبول ندارم. عرض کردم کتابی که در پاکستان چاپ میشه و در کشور ایران یا بقیه کشورها هست، این کتاب اصلا کتاب‌ها درست نیست و همش دستکاری شده است، چیزی نیست که در اختیار شما دوستان قرار بگیره و بتونید ازش استفاده بکنید. خب طلسمات مختلفی در این کتاب هست و شما به اصطلاح میتونید از این طلسمات برای امور خاصی استفاده بکنید. مثلا طلسمات محافظ، مثل همون چیزهایی که بهشون میگن هرز، و طلسمات گنج، طلسمات اخراج جن و این مسائل. یکی دیگر از بخشای این کتاب بخش تعویذاته. در بخش تعویذات هم همونجور که میدونید بخشایی هست که به اصطلاح برای حصار فرعی شما میتونید ازش استفاده کنید. یه بخش دیگر از کتاب مجموع دعوات کبیر، این کتاب کبیر داره و صغیر داره. من دارم در مورد کبیرش صحبت میکنم. در مورد بخش دیگری از این کتاب میپردازه به عزائم جنیان. حالا این عزائم در مورد احضارات جن هست، مریض جن زده هست و نوعهای مختلفی داره. یه بخش دیگه از این کتاب میپردازه به اصطلاح از بین بردن مریضی ها به وسیله طلسمات و اورات. یه بخش دیگه از این کتاب به اصطلاحاً دستورات چند اصطلاحاً پادشاه جن هم میپردازه. یه بخش آخری از این کتاب هم در مورد طب صحبت میکنه، در مورد طب قدیم. مثلا در مورد حکیم فختش که مثلا سلیمان از اون چه پرسید، چه جواب داد بهش و اینها. و ضمناً در پاورقی این کتاب هم دستورات خیلی خاص و خوبی وجود داره. حالا عزیزانی که بخوان میتونن از این کتاب استفاده بکنن. باز هم دارم اینجا تأکید میکنم برخی از دستورات این کتاب مختص عام نیست، مثل دستورات احضار، دستورات اصطلاحاً تعویذات جن و اینها مختص عام نیست، چون بسیار بسیار خطرناکه و کسی نمیتونه از اون استفاده بکنه تا زمانی که نیروی همراهش نباشه و به اصطلاح
خدا نکرده فردا اگه اتفاق پیش اومد جلوش رو بگیرن، این کتاب به درد این افراد نمیخوره. در بخش‌های مثلا بخش ستاره بینی اینها میتونن افراد به اصطلاح بهش مراجعه بکنن با دستوراتی که در کتاب داده و نوع به اصطلاح محاسبه ابجد و اینها در کتاب شما میتونید ازش استفاده بکنید. و یه بخش دیگه هم داره که خیلی جالب هست، بررسی احوالات مسافر هست و مریض. این خیلی جالبه که این کتاب یه بخشش این هست که شما به وسیله جداولی که در این کتاب موجوده شما میتونید احوالات مریض رو بررسی بکنید و همچنین احوالات مسافر رو بررسی بکنید. یه سری جدول ها داره، شما باید به وسیله مثلا ابجد صغیر یا ابجد کبیر محاسباتی رو انجام بدید و به اصطلاح بعد از اون باید بیاد در جدول نگاه بکنید و بعد از اینکه در جدول نگاه کردید بر شما احوال مشخص خواهد شد. مثلا میگه مریض شما خوب خواهد شد یا نه. البته اینم بهتون بگم دوستان، چیزهایی که در این کتاب هست می شود گفت به صورت نسبی درسته، وحی منزل نیست که هرچی در اونجا گفته شما بگید درسته، ولی در کل نسبت به خیلی از کتابی که تو بازار هست کتاب مطمئن تریه و کتاب کم درد سرتریه. گرچه من بارها به دوستان توصیه کردم نگه داشتن این سری کتب که طلسمات دارن و اوراد و تعویضات و عزائم دارن در خونه اصلا کار درستی نیست و نباید این کتب رو در خونه نگه دارید و متاسفانه باعث میشه که دردسر براتون درست بکنه. چرا؟ چون اون سری طلسمات و عزائمی که در اون کتاب هست ناخودآگاه و ناخواسته برای شما سری موجودات رو جذب میکنه. این رو افرادی میتونن ببینن که چشمشون باز باشه و اون اصطلاحا نیروها رو بتونن ببینن که چه افرادی حالا چه موجوداتی دوربر این به اصطلاح کتاب دارن تاب میخورن و میان. عزیزان قسمت دوم رو نمیخوام زیاد اصطلاحاً پر کنم کلیپ رو از صحبت. انشالله در قسمت های بعدی چند کتاب دیگه هم هست که به صورت مجمل براتون بخشای این کتاب رو خواهم گفت و کتابی رو بیشتر بررسی میکنم که به درد عزیزان بخوره و همچنین در بازار زیاد دم دست باشه. وگرنه کتابی رو بخوایم بریم برداریم بیاریم که اینجا صحبت بکنیم که اصلا شما در دسترس ندارید، فایده‌ای هم برای شما عزیزان نداره. ضمناً عزیزان یادتون باشه کانال حتما لایو ماورا رو حتما سابسکرایب بکنید، چون عزیزان میدونن با همین آیدی که شما الان دارید میبینید در یوتیوب، سرچ یوتیوب با همین آیدی @live_ ماورا، با همین آدرس شما در سرچ یوتیوب سرچ بکنید کانال میاد بالا و حتما زنگولش رو بزنید وقتی سابسکرایب کردید که انشالله بعد از اینکه به تعداد حد نصاب برسه حتما عزیزان شبها ما اونجا خواهیم بود و پاسخ سوالات شما رو طبق معمول گذشته در اون کانال مختص خواهیم داد. سپاسگزارم از همراهی شما عزیزان. کانال به شدت به حمایت شما نیاز داره. برنامه دیشب رو هم برید ببینید که برنامه بسیار مهمیه و متاسفانه برنامه رو دوستان نگاه نکردن. در انتهای همین برنامه خواهد بود، حتما برید ببینید. قسمت اول بررسی کتاب‌های مهم رو هم در همین انتها خواهیم گذاشت. از اینکه با ما همراه شدید سپاسگزارم و خداوند به شما برکت بده و آرزوی ما بهترین ها برای شماست، تندرستی برای شماست. تا برنامه آموزشی دیگر، تا لایو انشالله پرسش و پاسخ که شروع بشه، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.